مسافر وارد می شود به شهر کابل و حاضر می شود به حضور اعلی حضرت شهید. شهر کابل خطه جنت نظیر، آبی حیوان از رگی تا کش بگیر، چشمی صایب از سوادش سرمچین، روشن و پاینده بود آن سرزمین. در ظلامی شب سمنزارش نگر، بر بساطی سبزم غلطت سحر. آن دیاری خوش سواد آن پاک و بوم، بادی او خوشتر زی بادی شام و روم. آبی او براق و خاکش تابناک، زنده از موج نسیمش مرده خاک. نایدن در حرف و صوت اسرار او، آفتابان خفته در کوهسار او. ساکنانش سر چشم و خوشگوهر، مثل تق از جوهری خود بخبر. قصر سلطانی که نامش دلکشاست، زائران را گردی راهش کیمیاست. شاه را دیدم در آن کاخی بلند، پیش سلطان فقیر دردمند. خلق او اقلیم دلها را کشود، رسم آیین ملک آنجا نبود. من حضوری آن شهی والا گوهر، بینوا مرده به درباری عمر. جانم از سوزی کلامش در گداز، دستی او بوسیدم از راهی نیاز. دستی او بوسیدم از راهی نیاز. پادشاه خوش کلام و ساده پوش، سخت کوش و نرم خوی و گرم جوش. صدق و اخلاص از نگاهش آشکار، دین و دولت از وجودش استوار. خاکی و از نوریان پاکیزه تر، از مقامی فقر و شاهی با خبر. در نگاهش روزگاری شرق و غرب، حکمتی او رازداری شرق و غرب. شهریار چون حکیمان نکته‌دان، رازدانی مد و جزری امتان. پرده ها از طلعتی معنی کشود، نکته های ملک و دین را وانمود. گفت از آن آتش کی داری در بدن، من تو را دانم عزیزی خویشتن. من تو را دانم عزیزی خویشتن.
وقتی او را از محبت رنگ و بست، در نگاهم هاشم و محمود است. در حضور آن مسلمانی کریم هدیه آوردم ز قرآنی عظیم. گفتم این سرمایه اهلی حق است، در ضمیر او حیاتی مطلق است. گفتم این سرمایه اهلی حق است، در ضمیر او حیاتی مطلق است. اندر هر ابتدا و انتهاست، حیدر از نیروی او خیبر کشاست. نشأه حرفم به خونی او دوید، دانه دانه اشک از چشمش چکید. گفت نادر در جهان بیچاره بود، از غم دین و وطن آواره بود. کوه دشت از استیرابم بخبر، از گمانی به حسابم بخبر. ناله با بانگی هزار آمیختم، عشق با جویی بهار آمیختم. غیر قرآن غمگساری من نبود، قوتش هر باب را بر من کشود. گفتگوی خسروی والا نژاد، باز با من جذبه سرشار داد. وقتی عصر آمد صدای الصلات، آن که مؤمن را کند پاک از جهاد. انتهای عاشقان سوز و گداز، کرده من در اقتدای او نماز. رازهای آن قیام و آن سجود، جز به بزمی محرمان نتوان کشود. رازهای آن قیام و آن سجود، جز به بزمی محرمان نتوان کشود.